شخصی آمد خدمت امام باقر علیه السلام، عرض کرد آقا من آدم کم عملی هستم، خیلی اهل مستحبات و مثلا فرض کنید که زیارت خوندن و قرآن نه که مستحبه، خیلی اینا رو انجام نمیدم، خیلی زرنگ باشم واجبات ما انجام میدم، ولی 2 تا ویژگی دارم: 1 مال حروم نمیخورم، 2 غرایز جنسیمو با حرام ارضا نمی کنم. به عبارت دیگر 2 تا کنترل تو زندگیمه، یکی کنترل شهوت، یکی شکم. نه حرام خوردم، نه از راه حرام شهوتمو ارضا کردم، ولی آدم کم عملیم، من بهشت میرم. آقا امام باقر فرمودن چه جهادی بالاتر از کنترل شکم و شهوته؟ بالاترین عبادت رو تو میکنی. خدا به چیزی بالاتر از کنترل شکم و شهوت عبادت نشده.